سلام، تخصص ما تولید موسیقیه. امروزم روز ولنتاین. صبح داشتم با خودم فکر میکردم بهترین آهنگ پاپ فارسی که برای روز ولنتاین میشه مثلا از اون آهنگ استفاده کرد تا حالا کدوم آهنگ بوده. بعد دیدم خب بهترین که ما نداریم تو موسیقی قطعاً، به خاطر اینکه سلیقه است و سلیقه ها با هم دیگه فرق میکنه. منتها از بعد فنی و تاثیرگذاری اگه بخوایم آنالیز کنیم، این آهنگ به نظر من میتونه آهنگ سلطان قلب ها باشه. این آهنگ سالیان سال پای ثابت همه مراسم های عاشقانه ما ایرانی هست. از طرف دیگه به دفعات بازخوانی شده توسط خواننده های مختلف، حتی بازخوانی های بین المللی توسط خواننده های غیر ایرانی داشته. تو این پست به بهانه روز ولنتاین میخوایم یه تحلیل تخصصی داشته باشیم روی این آهنگ. خب اول از ملودی کلام شروع میکنم، چون مهمترین قسمت و رکن اصلی هر آهنگ پاپ ملودی کلامشه. ملودی کلام یعنی چی؟ ملودی کلام یعنی اگه بیای تنظیم و سازبندی و آکوردا و هارمونی و همه رو حذف کنی، صدای خواننده رو هم حذف کنی، تحریرها و تزیینایی هم که خواننده تو اجراش اضافه کرده رو حذف کنی، اون نوت ملودی اصلی که خواننده داره اجرا میکنه رو در خالص‌ترین حالتش ما بهش میگیم ملودی کلام. خب ملودی کلام چه ملودی کلامی خوبه؟ تجربه نشون داده توی موسیقی پاپ ملودی کلام هایی که اصطلاحاً ما بهش میگیم ملودی های مهد کودکی، اینا معمولاً خیلی خوب جواب میده. مهد کودکی یعنی خیلی ساده است و خیلی هم کوتاهه. یعنی شما میری تو مهد کودک برای بچه‌ها 2 دفعه پلی میکنی، دفعه سوم همشون باش همخوانی میکنن. خب حالا ملودی سلطان قلب ها، من سریع در ساده ترین حالت خودش اینو اجرا میکنم، شما فقط ببین. اینو دوبار میزنه، بعد میاد اصل داستان همین بود، تموم شد. دوباره اونو میزنه، دوباره همین، تمام. کوتاه و در اوج سادگی، اونقدر ساده که هر بچه‌ای میره کلاس گیتار یا کلاس پیانو جلسه دومی آهنگو میزنه. این به این معنی نیست که ساختن این ملودیا راحته، اتفاقا برعکس. شما وقتی با پنج بوکس به یه نفر ضربه میزنی و میخوای روش تاثیر بذاری خیلی راحت تره تا وقتی که با یه پر کاه بخوای بهش ضربه بزنی. وقتی شما موسیقی میسازی میخوای به شنونده ضربه بزنی دیگه، میخوای تاثیر بذاری روش. حالا وقتی بخوای در اوج سادگی، در راحت ترین و روون ترین حالت خودش این کار انجام بدی، خیلی کار سختیه. به نظر من ساختن یک ملودی در این حد ساده و در این حد قوی و تاثیرگذار فقط از یک اسطوره تکرار نشدنی به نام استاد انوشیروان روحانی برمیاد و بس. خب راجب هارمونیزه کردن ملودی کلام یا همون آکوردگذاری این کار اگه بخوام صحبت کنم، بچه‌ها اولا من تنظیم کننده وقتی یه ملودی رو میخوام هارمونیزه کنم باید بیام اون حس اصلی که تو ملودی کلام هست رو بگیرم، حالا جوری توالی آکوردم رو بنویسم که همون حس رو خیلی کاملتر و پر پرزنت کنم بدم به گوش شنونده. اوکی؟ این کار کلی من تنظیم کننده است. حالا باید ببینیم هدفمون از این آهنگ چیه. خب توی آهنگ هایی که الان تو موسیقی پاپ ما خیلی رایجه، هدف معمولا اینه که ما یه کاری درست کنیم سریع بیاد بیرون، سریع هیت بشه و سریع بتونیم بریم کنسرت پول در بیاریم. زیاد دیگه مهم نیست که این آهنگ 5 سال دیگه آیا باز هم شنیده میشه یا نمیشه، این مهم نیست. اگر هدف اینه شما باید آکوردتون فوق‌العاده ساده باشه، مثل ملودی کلام اینجا هم باید مهد کودکی برید جلو. اینه که خیلی از آهنگای هیت الان اگه بررسی کنیم میبینی اصلا 2 تا آکورد داره، 3 تا 4 تا آکورد داره نهایتا. ولی اگر شما بخوای پارامتر ماندگاری رو هم به کارت اضافه بکنی که سالهای بعد، ماههای بعد هم یه آهنگ هنوز شنونده بتونه باش ارتباط بگیره، یعنی به جای اینکه 50 بار آهنگ گوش بده خسته بشه، 5000 بارم گوش کرده هنوز خسته نشده، اونجا شما هارمونیزه کردن خیلی کار مهم و سختی میشه. چرا؟ چون شما باید در عین حالی که داری اون حسه رو کامل و پر به شنوندت میدی، باید تنوع ایجاد بکنی، باید فضا عوض بکنی و این کار رو باید باز در اوج سادگی بکنی که گوش شنونده ایرانی که معمولاً گوش پرورش یافته موسیقی هم نیست هنگ نکنه.
یعنی در اوج سادگی باید این کارو خیلی کار سختی میشه. من راجع به بحث تئوری و هارمونی و اینا اصلا نمیخوام صحبت کنم. میبینی نه شاده، نه غمگینه، نه هیجان انگیزه، تردید داره، انگار گیجه. دیدی چه حس گیجی و گنگی و ابهامی توی آکوردا بود؟ حالا اینو دادن به شاعر، گفتن آقا شما روی این شعر بذار. استاد محمد علی شیرازی چی اومده نوشته؟ یه دل میگه برم، یه دل میگه نرم، طاقت نداره دلم، بی تو چه کنم. ببین دقیقاً همون جایی رو داره میزنه که آکوردا داشتن میزدن. سوال داره، گیجه، بی تو چه کنم، برم نرم. بعد ببین اومده از اصطلاحات عامیانه استفاده کرده. اصطلاحات عامیانه یعنی جملاتی که ما توی زبان داریم، مردم کوچه خیابون میگن، ولی شما نمیتونی ترجمهش کنی. مثلا نمیتونی به یه زبان انگلیسی ترجمه کنی که مثلا کلت بوی قرمه سبزی میده، اصلا نمیفهمن یعنی چی. این رایج بین مردم کوچه خیابونه. استفاده از این اصطلاحات توی ترانه معمولا خیلی جذابه برای مردم. بعد ببین ما یه اصطلاحی داریم میگیم دو دل شدم. خب اگه به یه کسی غیر ایرانی بگی میگه یعنی چی؟ یعنی 2 تا قلب داری. ولی توی فارسی وقتی میگیم دو دل شدن دوباره یعنی تردید، یعنی گیج شدن. یه دل میگه برم، یه دل میگه نرم. ببین دو دل بودن رو چقدر قشنگ ازش استفاده کرده. بعد مطلب بعدی، ما 2 جور جمله داریم: جملات افتان که خبری هستن، جملات خیزان که پرسشی هستن. مثلا من میگم امروز هوا سرده، خب خبر دارم میدم. اما یه وقت میگم امروز هوا سرده، جمله خیزانه، دارم سوال میپرسم. حالا آکوردا هم همین داستانو دارن، یک جایی خیزانن، یک جایی دارن به سکون میرسن. حالا ببین توی این آهنگ، تو قسمتی که در واقع قسمت آخرش میگه بی تو چه کنم، سوال داره میپرسه. خب آکوردو ببین، ببین خیزانه یا افتانه، داره ادامه میده و اونم داره سوال میپرسه. ببین میتونست بگه که آقا بی تو میمیرم، چرا گفت بی تو چه کنم؟ یعنی همه چیز میخوام بگم دست به دست هم داده، در ایدئال ترین حالت خودش داره همه اینها یک نقطه رو نشونه گیری میکنه و همون جا رو میزنه. اینه که یک کاری اینقدر میتونه سالهای سال باقی بمونه. بعد مهمترین قسمت هر قطعه موسیقی پاپ بچه‌ها ترجیبند یا کورسش نیست، شروع کاره. چرا؟ چون شنونده آماده است که بزنه نکست، ترک بعدی، بریم بعدی، مگر اینکه شما بتونی شروع کارت جوری باشه که یقه شنونده رو بگیره و مجبورش کنه که کارو بشنوه تا حالا برسیم به ترجیبندش تازه. بعد ببین شروع کار چه کولاکی کردن اینا.